یکم دادر عزیز، امروز که شما را نکاح میکنیم، یعنی شما در تحت کرسی حیات قدم میگذاره و آیله برپا میکنه. اگر بخواهی که همه وقت حیاتون خوشبختانه بگذره، حیاتون پربرکت بگذره، اگر بخواهی که همیشه در حیاتون یعنی نور و نورانی باشه، همیشه پایبند عبادت باشی، در یگان لحظه از عبادت و بندگی خدا دور نشوی. حرکت کنی که همه وقت اهل نماز باشی، نمازهای شما قضا نشد. خودت همراهی کلین، یعنی حرکت کنی همیشه پای به طهارت پاکیزه اهل نماز باشی. هر شخصیتی که اهل نماز باشه و اهل عبادت باشه، او شخصیت بهترین حیات از خود میکنه، از بدبختی خودش نجات میده. اما وقتی که در انسان بی نمازی پیدا شد، یعنی از خدا دوری پیدا شد، از عبادت و بندگی خدا دوری پیدا شد، در حیات و انسان بی برکتی و یعنی رنج، مشقت و ناراحتی زیاد میشه. و همین خاطر ما و شما بنده خداییم، پروردگار ما را امر کردگی است که وعبد ربک حتی یأتیک الیقین، عبادت و بندگی خدا را تا دم مرگ به جا بیار. هیچ انسان نمیدونه کی میمره. همین بگه ما یک جوان 31 ساله را جنازه کردیم، یعنی که مردن از یاشی و پیری نیست. و این خاطر انسانیت حرکت کنه که از همین جوانیش اهل عبادت باشه. کم انسانیه که به پیری میرسه. بعضی شخصیت ها در حین یعنی جوانی یا نوجوانی از دنیا میگذرن. و این خاطر دادر عزیز و دیگر جوان های محترم حرکت کنه که پایبند عبادت باشه، اهل عبادت باشه، بندگی خدا را یعنی به خوبی به جا بیارید. مولانا میگه زندگی مقصود بهر بندگی است، زندگی بی بندگی شرمندگی است. مقصد ای خلق کردن انسانیت خداوند برای عبادت و بندگی خلقش کرده است. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. رب العالمین میگه ما خلق نکردیم انسان ها و جن ها را مگر برای عبادت. و این خاطر بچه‌های جون حرکت کنه که همه وقت اهل نماز باشه، اهل عبادت باشه. هر شخصیتی که اهل عبادت و اهل نماز باشه، انشاءالله که حیاتش خوشبختانه و حیاتش پر نور میگذره، حیاتش پر برکت میگذره. اما هر شخصیتی که از عبادت و بندگی خدا دور شد، یعنی ای خوبی ها دور میشود، ای خوشبختی ها، یعنی ای خوشی های حیات دور میشود. دوم نصیحت دادر عزیز و دیگر جوان های محترم، حرکت کنه که احترام پدر و مادر را به جا بیاره. چون که انسان تا وقتی که زن نداره در نظر پدر و مادرش دیگره، وقتی که زن گیری در نظر پدر و مادرش دیگر میشه. پدر و مادر هر حرکت فرزند اهمیت میتین، هر یعنی حرکتی که میکنه، هر عملی که میکنه پدر و مادر اهمیت میتین. حرکت کنه که بعد از زن گرفتن تو سبب نشه که ای روی زنتون یا ای روی مقصد مناسبت همراهی زن پدر و مادر خفه کنه. انسان میتونه که هر روز یک زن بگیره، اما پدر و مادرش دیگه پیدا کردن نمیتونه. پدر و مادر خیلی نعمتی بزرگه. پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم میگه رضا الله فی رضا الوالدین، رضایی الله در راضیگی پدر و مادر و سخط الله فی سخطهما، قهر غضب خداوند در ناراضگی و غمگینی پدر و مادر. و این خاطر خود دادر عزیز همراهی کلین محترمه حرکت کنه که یعنی پدر و مادر احترام کنه، پدر و مادر قدردانی کنه. یا بدبختی در حیات ما مسلمانان پیدا شده است که وقتی جوانهای ما زن میگیرن، در اندک کمبودی زنش یعنی پدر و مادر او دشنام میده و مینوازد. در حدیث جناب پیامبر تنکه که ای بدبختی های رسیدن نشانه های قیامت میگه که جوانها پدر و مادرشون دشنام میدن. فرزندان گفتن یا رسول الله هست انسان پدر و مادرش دشنام میده؟ جناب پیامبر تنک پدر و مادر زنش دشنام میده و ایران پدر و مادرش میشه. و این خاطر امروز که این مقصد این اکم باور کرده است شما را دختر شد در نکاح تو میداره و همش امانت برای شما میتیه، حرکت کنه که در این امانت خیانت نکنه. جناب پیامبر میگه شما امانت نگهدار هستید، یعنی این زنها در دست شما امانت هستند. و این خاطر باید که انسانیت این امانت به خوبی نگه بداره و همراهی همسرش در خدمت پدر و مادرش باشه. دعای پدر و مادر انسان به اوج سعادت میرسونه. ای هر شخصیتی که پدر و مادر راضی باشه، اون شخصیت جناب پیامبر گفتن که جنتی است. دعای پدر و مادر انسان جنتی حرکت کنه، خصوصا مادر حق زیادتر داره. همراهی همسرها تو خدمت مادر را به جا بیاره. مادر به چنان بزرگی است که جناب پیامبر صلی الله علیه و آله جنت در زیر قدم مادر. هر انسانی که جنت بخواه باید خاک کف پای مادرش و قدر پدر و مادر برسه. اینها در حیات غنیمت هستند، دائما نیست.
و قدر پدر و مادر شخصیت میرسه که از دست داده است. نه شخصا من پدرم ندارم، پدرم نیست. وقتی یک انسان بابا میگه یا اوتا میگه یا دادا میگه یا پدر میگه، باور کنی دلت خون میشه، میخوای که یک بار پدر بگوی اما نیست. یا اینکه شخصیت مادر نداره، میخوای یک بار اوچا جان بگه یا مادر جان بگه نیست. و این خاطر اینها در حیات غنیمت هستن، به قدرشون برسه، خدمتشون نکنی، دعاشون بگیره. جناب پیغمبر میگه من خدیم خودیم، کسی که خدمت کرده پدر و مادر خدمتگر مییابد، اما کسی که خدمت نکرد خدمتگر نمییابد. و سومین نصیحت دادر عزیز و دیگر جوانهای محترم همین است که حرکت کنی که بین زن و شوهری تو محبت باشه، دوستی باشه. حرکت کنی که یعنی که زن تا عروس تا دوست بدار، چون که در زندگی که عشق و محبت باشه او زندگی بسیار شیرین میگذره. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم پرسیدن که یا رسول الله از همه زیادتر این دنیا چه چیز دوست می‌داری؟ گفتن حبی بک الی من الدنیا المرأة و طیب. گفتن همه زیادتر این دنیا اول زن ما دوست می‌دارم، بعد از اون گفت خوشبویی. زن بسیار نعمتی بزرگه. جناب پیغمبر گفتن زن نصف دین شخصیت. در اصل انسان وقتی زن میگیره دینش کامل میشه، چون که یعنی انسانی کامل میشه، زندگیش آباد میشه. زن شخصیتی که برای انسان فرزند تولد میکنه، زن شخصیتی که محرم راز انسانه، یعنی همیشه در کنار انسانه، در غم شادی انسان شریکه. و این خاطر حرکت کنه بین تو محبت باشه. حالا ما در قرآن قصه یوسف و زلیخا میخونیم، ببینید که ایروی محبت خدا محبت اونها را در قرآن بیان کرده. یا قصه لیلی و مجنون مردم میخونن، این همش ایروی چی بود؟ ایروی محبت شد. وقتی در زندگی محبت عشق باشه زندگی شیرین میگذره، زندگی خوش میگذره، زندگی پرمعنا میگذره. و این خاطر حرکت کنی همسرهاتون دوست بداره، محبت باشه. زن فقط برای یک لحظه شب و یک لحظه جاگه نیست. زن باید همه وقت همیشه یعنی که بهترین نعمت خدا. جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که امرأة صالحة خیر من الدنیا و ما فیها. تن زنی صالحه ای دنیا و ای همه چیزهای دنیا بهتره. الحمدلله زنهای خودمون همش صالحه هم. زنی ناصالحه زنی گفته میشه که فاحشه ای، زنی که او به ستر به حیا میگرده. الحمدلله مردمی خودمون خصوصا با شخص مردمی که مردمی خودمون هستن، الحمدلله همه زنها و زنهای مثلا با ستر و حجاب هستن، زنهای نمازخوان هستن، زنهای صالحه و پاکیزه هستن که در همه حالت زندگی ما طاقت میدن. چی در حالت پیشبستی و مشقت باشه، در حالت دردمندی باشه، یا چی در حالت دارندگی باشه، الحمدلله طاقت میکنن. و این خاطر بچه‌ها جون حرکت کنه، دوست بداره، همسرهاتون دوست بداره. یا بهترین نعمت‌های پروردگار. ببینید زن به انسان فرزند تولد میکنه، زندگی انسان آباد میکنه، محرم راز انسانه، همه وقت همیشه در کنار انسانه. و این خاطر حرکت کنه بچه‌ها جون، با این تو محبت باشه.